توی شهر بلخ زندگی میکرد و عاشق دختری هندویی شده بود که در هند روزگار میگذراند. روزی عبدالعلی راه افتاد تا به هند برود. در راه به قبرستان رفت تا در آنجا اخلاصی نثار کند. در قبرستان مرد پیر ریش سفیدی که از چهرهش نور میبارید به کنارش آمد و گفت: عبدالعلی، به من بگو عازم کدام دیاری؟ گفت: عاشقم به هندوستان میروم. مرد پیر گفت: بیا و این شمشیر را از من به یادگار با خودت ببر که در همه جا تو را مدد است، اما فراموش نکن که اگر از آن غافل شوی و کسی آن را از تو دور کند به ورطه مرگ در خواهی افتاد. عبدالعلی قبرستان را ترک کرد و رو به سوی هند راهی بیابان شد. رفت و رفت و رفت تا بر سر راهش مردی را دید که صدایش میزند. چون به نزدیک هم رسیدند مرد پرسید: کجا؟ عبدالعلی گفت: به هند میروم، عاشقم. مرد گفت: راه دور است و پرخطر، رفیق راه نمیخواهی؟ عبدالعلی گفت: چه نعمتی بالاتر از رفیق خوب. به راه ادامه دادند. چندی که رفتند عبدالعلی پرسید: من عاشقم، در پی معشوقم میروم، هنر تو چیست؟ مرد گفت: من ستاره شناسم، در شرق و غرب زمین بندگان خدا را میبینم. عبدالعلی گفت: بختم را باش که چه همراهی دارم، درود بر تو. آنان رفتند و رفتند تا به شهر بلور رسیدند. در آنجا همه در هول و هراس و پژمردگی دل بودند. عبدالعلی از یک رهگذری پرسید: بابا جان، بگو اینجا چه خبر است؟ گفت: بر گلوی کاریزمان، یعنی قناتمان، یک اژدهایی نشسته که حتی قطره آبی به ما نمیرسد. هیچ کاری هم از دست هیچ کس ساخته نیست. عبدالعلی که از جوان مردان بود و عیاری را دوست داشت گفت: تو راه کاریز را نشان من بده، به بقیه‌اش هم کاری نداشته باش. مرد راه کاریز را نشان داد. عبدالعلی به همراه ستاره شناسی که رفیق راهش بود به آن سمت رفتند. به سر کاریز که رسیدند عبدالعلی گفت: من به درون کاریز می روم. نعره اول بدان اژدها را دیدم، در نعره دوم با آن روبرو شدم و نعره سوم او را از پا درآوردم. عبدالعلی نام خدا را بر زبان آورد، داخل کاریز شد. چند نگذشته بود که نعره اول را زد. چند دقیقه بعد کار اژدها را ساخت. نعره سوم را سر داد. هر طور بود بدن اژدها را از سر راه قنات دور کرد و آب به شهر سرازیر شد. خبر به شاه رسید. عبدالعلی را پیش پادشاه بردند. او پیشنهاد کرد تا دخترش را به عقد عبدالعلی درآورند. عبدالعلی گفت: حالا وقت آن نیست که ازدواج کنم. اگر به میل من است دخترت را به رفیق من که ستاره شناس است بده. شاه قبول کرد. شهر را آذین بستند و 3 شبانه روز جشن گرفتند. شب سوم دختر و ستاره شناس را دست به دست دادند و بعد از این جریانات عبدالعلی به ستاره شناس گفت: رفیق، من رفتم، اما حساب دستت باشد که فراموشم نکنی یا. عبدالعلی رفت و رفت و رفت تا جایی از کوه دشت مردی به او رسید. مرد پرسید: رفیق، راهت به کجاست؟ گفت: به زیر باره. مرد گفت: مرا به همراهت میبری؟ عبدالعلی پرسید: هنرت چیست؟ مرد گفت: آب بازم. گفت: بیا که تو هم رفیق به درد بخوری هستی. آن دو به راه افتادند. رفتند و رفتند تا به شهر زیر باره رسیدند. در آنجا مردمش از شهر بلور بیشتر زرد و رنجور و پریشان بودند. عبدالعلی از حال و روز مردم پرسید. جواب دادند در حمام شهر یک دیوی خانه کرده، به هر اذان نعره هولناک سر می دهد. این کار خواب از چشم مردم دور کرد و در دلشان ترس انداخته.
افزودن 99 پهلوان به دستور شاه رفتند تا با او دست و پنجه نرم کنند. هیچ کدامشان از حمام برنگشتند. عبدالعلی گفت مرا پیش سلطان ببرید و چون به نزد پادشاه رسید شاه به او گفت 99 پهلوان من در دست دیو از بین رفتند، تو به همان جایی خواهی رفت که دیگران رفتند. با این حال اگر کار دیو را ساختی، تنها دخترم را که از جانم بیشتر دوستش دارم به عقد تو در می آورم. عبدالعلی چیزی نگفت. قصر سلطان را ترک کرد و به عباس گفت رفیق حلالم کن که اگر باز نگشتم آمرزیده می شوم. عباس گفت به جای تو من می روم، بهتر است که تو راه هند را دنبال کنی. عبدالعلی گفت نه نمی شود، به جان تو. در آخر سر عباس قبول کرد که عبدالعلی به حمام برود و با دیو در بیفتد. عبدالعلی و عباس به پشت حمام رفتند. عبدالعلی گفت 3 نعره که از من شنیدی بدان که کار دیو ساخته شده است. عبدالعلی تا وارد حمام شد شنید دیو الرجل سر داده و تا او را دید گفت ای آدمی زاده کل سخت شیر خام خورده، تو کجا و اینجا کجا؟ کجا تو و کجا من که شیر مادرت را از دندانهایت بیرون میریزم؟ عبدالعلی به این طرف آن طرف حمام و سقف نگاه کرد. یک بار آه از نهادش برآمد. 2 چشم شهلا در گوشه ای از حمام میان 2 سنگ آسیا برق میزد. عبدالعلی گفت ای داد بیداد که چه دنیایی است. سپس خدا را یاد کرد، دست به قبضه شمشیر برد و با دیو درآویخت. عبدالعلی چنان ضربتی بر دست دیو وارد کرد که دست دیو به وسط حمام افتاد. دیو نعره زد ای آدمی زاد شیر خام خورده، بالاخره جان مرا گرفتی؟ و بر کف حمام در غلتید. عبدالعلی رفت به سمت آن 2 چشم شهلا، دید یک دختری است مثل قرص قمر. دست دختر را گرفت و با هم از حمام بیرون آمدند. به عباس گفت ما را به شاه و دختر او کاری نیست، بیا همین دختر مال تو باشد. عباس اول قبول نکرد، ولی بعد چون دید عبدالعلی پایش را توی یک کفش کرده گفت باشد هر چه تو بگویی. عبدالعلی را مردم شهر در میان گرفتند، خواستند پیش پادشاه ببرند که گفت راه درازی در پیش دارم، عاشقم، باید به هندوستان برسم، وقت هم تنگ است. عبدالعلی هنگامی که میخواست از شهر برود به دوستش گفت تو همینجا بمان، منتظر باش که اگر مرا به تو نیازی افتد به کمکم بیایی. عبدالعلی که از عباس جدا شد راه به پهن دشت بیابان برد. رفت و رفت و رفت، آنقدر رفت تا به کنار دریای هند رسید. دید عبور از این دریا ممکن نیست. چون خیلی گرسنه بود مرغی زد، آتش به کنده‌ای در انداخت و پرنده را بریان کرد. هنگامی که مشغول خوردن بود چشمش به آن طرف آب به هندو دختری افتاد که بر بام قصر دیده میشد. دخترم از بام قصر دید که یک جوانی آن سوی رود آتش روشن کرده مشغول بریان کردن مرغی است. دوربین انداخت. عبدالعلی را که در خواب دیده بود و عاشقش شده بود شناخت. عبدالعلی هم کم کم متوجه دختری شد که در خواب دیده و دل به او داده بود. او آن سوی دریا، آن سوی رود در تماشای او ایستاده بود. دختر فریاد زد، عبدالعلی هم پاسخ داد. عبدالعلی چون شنا بلد نبود به دختر گفت ای جانم به قربانت، دریغ که بین من و تو آب است، من از آب بازی چیزی نمیدانم، یعنی شنا نمیدانم. دختر گفت از همان درختی که در سایه اش نشسته ای چند کنده بکن و قایقی درست کن، مطمئن باش به وسیله آن به این سو می توانی بیایی.
عبدالعلی به اطرافش نگاهی کرد. درختی را دید و درخت را به هر بدبختی که بود از جا کند و چند کنده ای از آن جدا کرد. نشست به ساختن یک قایق. هر طوری که بود یک قایق سرهم کرد. بعد قایق را به آب انداخت. دید پارو ندارد. آمد پایین، درخت دیگری را از جا کند، چند شاخه کند و پارویی درست کرد. سوار بر قایق شد و خود را به آن سمت دریای هند رساند. دختر از بام قصر به زیر آمد به همراه 40 کنیز ماهرو و 40 غلام زرین کمر. به استقبال عبدالعلی شتافتند. آن دو به بعد از اینکه همدیگر را دیدند بسیار شاد شدند. دست به دست هم دادند و رفتند داخل قصر. عبدالعلی همانجا عقد را خواند و محرم شدند و در کنار یکدیگر به زندگی شیرین خود مشغول شدند. اما بشنویم از شاه حلب که عاشق این دختر بود. با حیله و نیرنگ یک پیرزالی را که بسیار مکار بود به دریای هند فرستاد تا جستجو کند ببیند دختر در چه حال و وضعی است. پیرزال مکار منزل به منزل تا به کنار دریای هند رسید. از همون پوست های درختی که عبدالعلی از شاخه هایش قایق ساخته بود بر کف پاهایش چسباند و خیلی راحت از آب گذشت. دم در قصر که رسید رو کرد به نگهبانان و گفت من فقیرم، بیچارم، کسی را ندارم، اینجا غریبم، حاضرم هر گونه خدمتی برای این دختری که اینجا ساکن است بکنم. کنیزان رفتند به دختر گفتند که یک پیرزال خوش صحبتی اصرار دارد به شما خدمت کند. دخترم گفت اشکالی ندارد، راهنماییش کنید او را ببینم. پیرزال آمد داخل، یک عرض ادبی کرد، آنقدر شیرین زبانی کرد که دختر راضی شد در قصر بماند. ماند و شد خدمتکار. کم کم جایگاهش بالا گرفت و به دختر نزدیک شد تا آنجا که در فرصتی مناسب از دختر پرسید دختر جان چرا شوهرت لحظه ای آن شمشیر را از کمرش دور نمی کند؟ دختر گفت والا تا به حال به این نکته توجه نکرده بودم. شما ماشاءالله خیلی حواستان جمع است. شب که زن و شوهر تنها ماندند دختر از عبدالعلی پرسید چرا همیشه خدا شمشیرت را از خودت دور نمی کنی؟ حتی در بستر هم به کنارت هست. در این مورد مگر رازی است که من نمیدانم؟ عبدالعلی گفت روزی که من به راه افتادم تا به اینجا بیایم به قبرستان رفتم تا خیرات کنم. آنجا یک پیرمرد نورانی که از چهرهش نور میبارید این شمشیر را به من داد، به کمرم بست و گفت آن را لحظه ای از خودت دور نکن. در ضمن گفت جدا شدن شمشیر است و همان و جان باختن همان. پیرزال که پشت در گوش وایساده بود هرچه عبدالعلی برای زنش گفت را شنید. نیمه های شب که شد زن و مرد خوابشان برد. پیرزال در دل تاریکی خود را به اتاق رساند. وارد شد، به آهستگی شمشیر را از کمر عبدالعلی باز کرد، از بام قصر به دریا انداخت. این را هم نگفتیم هنگامی که عبدالعلی راز شمشیر را بر زنش آشکار کرد از او پرسید حال ای ملکه تو بگو چه سر پنهانی داری؟ دختر گفت به هر کجا که طنابی ببندند پاره خواهم کرد، اما اگر لاخی از موهایم را دور دستهایم ببندند قدرت هیچ کاری نخواهم داشت. پیرزال این را هم شنیده بود. حال از موهای دختر چند لاخی جدا کرد، گره زد، بعد به دور دستهای او پیچید، از در اتاق خواب بیرون زد و دختر صبح که شد چشمهایش را باز کرد، دید عبدالعلی مرده. شروع کرد به داد و بیداد و گریه. در قصر یک بلوشویی به پا شد. از آن طرف پیرزال برای اقبال شاه پیغام فرستاد که کار عبدالعلی را ساختم. پیرزال که جادو بلد بود بر بام قصر رفت، یک هیزمی آتش زد. چندی نگذشت
که لشکر پادشاه حلب به قصر دختر ریخت. دختر را برداشتند و بردند. جنازه عبدالعلی همچنان در جا مانده بود. دختر را که می بردن فریاد می زد حداقل جسدش را به خاک بسپارید اگر این را بر او روا می دارید. لااقل روی پیکرش یک گلیمی بیاندازید، آن انگشترم را هم زیر سرش بگذارید. اما بشنوید از ستاره شناس نشسته بود و به آسمان نگاه می کرد. دید ستاره عبدالعلی در آن بالا نیست. بلند شد، بخشه و بار و بندیلش را بست و راه افتاد و آمد تا به آب باز رسید. چون به او رسید گفت هرچه زودتر باید خودمان را به دریای هند برسانیم. به آنجا که رسیدند آب باز به دریا زد. از ته آب شمشیر را پیدا کرد. سری بالا آمد، آن را بر غلاف شمشیر که بر کمر عبدالعلی بود فرو برد و عبدالعلی زنده شد. بعد ستاره شناس نگاه کرد ببیند دختر در کجاست. گفت دختر در شهر حلب است. دختر در شهر حلب به سوگ نشسته بود و به شاه دست نداده بود. گفته بود تا 40 روز دور و بر من نگردید. عبدالعلی و ستاره شناس و آب باز راه افتادند و بالاخره از شهر حلب سر درآوردند. کوچه به کوچه رفتند تا به قصر شاه رسیدند. دم در قصر دیدند که پیرزال برای خودش گردش می کند. عبدالعلی پول و اشرفی به او داد و راضیش کرد هر طور شده به قصر وارد شود. لنگ گوشواره دختر را هم به او سپرد که وقتی وارد قصر شد دختر را ملاقات کند و آن را به او نشان بدهد. پیرزال به داخل قصر رفت، دختر را دید، لنگ گوشواره را به او داد. دختر خیلی شاد شد که عبدالعلی زنده است و برای نجاتش آمده است. در ضمن عبدالعلی به پیرزال گفته بود که به همسرم بگو از شاه بخواهد عروسی بگیرد. چون روز عروسی رسید او به هر طریق که شده بود نجاتش خواهد داد. در این مدت عبدالعلی و ستاره شناس و آب باز در یک کاروان سرایی که کنارش حمام قرار داشت خانه گرفتند. عبدالعلی دنبال راه چاره بود. به حمام می رفت که یک مرد پیری اسب پریزاد برای فروش گذاشته بود. عبدالعلی آن را خرید و در روز عروسی که زنش چشم به راه نجات خود بود به سمت قصر پرواز کرد. دختر را از کنار تخت پادشاه برداشت و به سوی دوستانش که در کاروانسرا چشم به راهش بودند به حرکت درآمد. آنها را هم سوار کردند و از آنجا راهی قصر خود شدند که در کنار دریای هند قرار داشت. از آن پس هم با خوشی روزگار گذراندند و سالهای سال با خوشبختی و سعادت کامل زندگی کردند. دزد کتیبه صدای جارچی رو که شنید به طرف میدان شهر دوید. عده زیادی اطراف جارچی جمع شده بودند و جوانی که طبل بزرگی بر گردن آویخته بود مرتب به اون ضربه میزد که اهالی بغداد گوش کنید، به شما مژده میدم که کار ساختمون مسجد شهر پایان گرفت. جناب فضل ابن ربی وزیر خلیفه امروز مسجد رو افتتاح میکنه. به سوی مسجد تازه بشتابید. بهلول پاشنه گیوه هاش رو کشید و به دنبال جمعیت راه افتاد. جارچی از جلو میرفت و صدای ضربه های طبل در کوچه های شهر میپیچید. جلوی مسجد قلقله بود. جمعیت به هم فشرده میشد. بهلول کنار ایستاد و به گوشه ای از میدان زل زد. چشمش به سکوی کوچکی افتاد که با چوب ساخته شده بود. ناگهان از کوچه پشت مسجد صدای هیاهویی شنید. بهلول گردن کشید و از بالای جمعیت نگاه کرد. فضل ابن ربیع رو سوار بر اسب دید که به سوی مسجد می اومد. عده‌ای از محافظین اون رو همراهی می کردن. یک نفر از میان جمعیت فریاد زد جناب وزیر تشریف آوردن. جمعیت تکانی خورد و دیگری گفت خداوند به فضل ابن ربیع خیر و برکت بده. همه یک صدا گفتن آمین. فضل ابن ربیع از اسب پیاده شد.
و به طرف سکو رفت. فضل از سکو بالا رفت، نگاهی به جمعیت انداخت و گفت خدا رو شکر که عاقبت کار ساختمان این مسجد به پایان رسید. خوشحالم که برای شما مردم مؤمن و مسلمان بغداد کار خیری انجام دادم و محل تازه‌ای برای عبادت و نیایش شما ساختم. اینک مسجد آماده است، اما همانطور که می‌دانید هر مسجدی باید نامی هم داشته باشد. اگر موافقید من نام خود را روی این مسجد میگذارم، اما همه می‌دانم من این کار را برای رضای خدا انجام دادم. همه گفتن ای فضل خدا به تو پاداش خیر بدهد. بهلول پوزخندی زد و گفت خدا میداند. سلام دوستان عزیز، به کانال شب داستان خوش اومدید. خیلی خوشحالم که این داستان امروز رو در مورد ماجراهای بهلول با هم دیگه میشنویم. مثل همیشه ما رو تا پایان همراهی کنید، کامنت بذارین، ویدیومون رو لایک کنید و کانال من رو سابسکرایب کنید. خیلی ممنونم. بریم و ببینیم در ادامه چه پیش میاد. بهلول کمی جلوتر رفت تا بهتر ببینه. چند نفر داشتند کتیبه‌ای بر سردر مسجد نصب می‌کردند. وقتی کارشون تموم شد، بهلول نوشته رو خوند: مسجد فضل ابن ربیع. زیر لب گفت بهتر بود می‌نوشت خانه فضل ابن ربیع. کسی که بغل دست بهلول بود صدای اون رو شنید. نگاه تندی به بهلول کرد و گفت باز هم سرکله تو پیدا شد. همین مانده بود که دیوانگان هم نظر بدهند. بهلول با دست به فضل ابن ربیع اشاره کرد و گفت دیوانه واقعی آنجاست، مگر نمی‌بینی؟ مرد چهرش رو در هم کشید و گفت سرت به تنت زیادی کرده که این حرفا رو میزنی. بهلول دستی به سرش نهاد و گفت سر من نه، اما آن نام بر سردر مسجد زیادی است. بهلول این را گفت و خودش را در میان مردم گم کرد. فضل ابن ربیع از سکو پایین آمد و به طرف مسجد رفت و جمعیت به دنبال او به داخل مسجد کشیده شد. فقط بهلول همانجا ماند و به کتیبه خیره شد. زیر لب گفت اگر فضل بتونه نام خودش رو بر سر در مسجد بنویسه، دیگران هم میتونن این کار رو انجام بدن. با این فکر به راه افتاد و در راه مرتب این جمله رو تکرار میکرد و میخندید. با خودش گفت حالا وقت آن است که سکه هایی را که برای روز مبادا نگه داشته بودم در راه درست خرج شه. ناگهان فکری به نظرش رسید. راهش رو به طرف خرابه‌ای که پولها رو اونجا پنهان کرده بود کج کرد و با شتاب گام برداشت. بهلول به نزد سنگ تراشی رفت و گفت من بانی مسجدم. سنگ تراش همانطور که سرش روی کار خم بود گفت به قیافت نمیاد که بانی مسجد باشی. بهلول چند سکه در دست داشت و اون رو به صدا در آورد. سنگ تراش سرش رو بلند کرد و با نیشخندی به سکه ها چشم دوخت. بهلول گفت حالا چطور؟ سنگ تراش سکه ها رو گرفت و گفت شاید حالا شد یه چیزی، تا غروب کتیبه رو آماده میکنم. بهلول گفت فقط 2 کلمه روی اون بنویس، با خط خوش و درشت بنویس مسجد بهلول. سنگ تراش سکه ها رو در کیسه ریخت و به کارش مشغول شد. گفت خیالت راحت باشه. بهلول راه افتاد. مرد سنگ تراش همونطور که رفتن بهلول رو تماشا میکرد زیر لب گفت در این شهر چه دیوانهایی پیدا میشه. دوباره سرش رو روی تکه سنگی که جلوش بود خم کرد و مشغول تراشیدن جای نوشته ها شد. هوا تاریک شده بود. مردم دست دست از مسجد شهر بیرون می آمدند. بهلول در حالی که کیسه‌ای بر دوش داشت در تاریکی نبش کوچه ایستاده بود و به مسجد نگاه می کرد. هر کس از جلوی مسجد می گذشت لحظه‌ای می ایستاد و در زیر نور مشعلی که به دیوار مسجد بود نوشته روی کتیبه رو می خوند و می گذشت. وقتی که همه رفتن خادم مسجد در رو بست. رفت و بهلول نگاهی به اطراف انداخت. وقتی مطمئن شد کسی آن اطراف نیست از تاریکی بیرون آمد و جلوی مسجد ایستاد. دوباره اطرافش رو نگاهی کرد. کیسش رو بر زمین گذاشت، از پله های جلوی مسجد بالا رفت. با یک دست خودش را به مسجد آویزان کرد و با دست دیگرش کتیبه را برداشت. بعد از میان کیسه کتیبه‌ای به همان اندازه بیرون آورد و به جای کتیبه‌ای قبلی گذاشت. چند لحظه ایستاد و به نوشته نگاه کرد و لبخند زد. گفت حالا بهتر شد. اگر فضل بدونه دیوانه میشه. ناگهان صدای پایی شنید.
به انتهای کوچه نگاه کرد. 2 نفر رو دید که به اون طرف میان. کیسه رو برداشت، کتیبه قبلی رو در اون گذاشت و حرکت کرد. به انتهای میدان که رسید صدای پای گزمه ها تندتر شد. برگشت و نگاه کرد. داشتن با شتاب به طرف اون می اومدن. میخواست فرار کنه که صدای یکی از گزمه ها اون رو بر جا میخوب کرد. که سیاهی کیستی؟ همانجا که هستی بیست. حالا گزمه ها در چند قدمی بهلول بودن. بهلول چند قدم جلو رفت و لبخند زنان گفت خسته نباشید پهلوانان. 2 گزمه بادی به قبقب انداختند. جلو آمدند. یکی از اونها نیزه کوتاهی در دست داشت. نیزه رو به طرف بهلول گرفت و گفت خودت رو معرفی کن. بهلول گفت بنده ای از بندگان خدا. پرسیدن نام چیه؟ گفت بهلول. ناگهان هر 2 گزمه خندیدن. یکی از اونها به دیگری گفت آشناس، بذار بره. گزمه دوم نیزه‌شو به کیسه بهلول زد و گفت در کیسه چه داری؟ اون رو باز کن. بهلول کمی ترسید. چند قدم عقب رفت. گزمه جلوتر اومد و نیزه‌شو به سینه بهلول فشرد و با تندی گفت شاید شبانه به دزدی آمدی. گزمه اول گفت بذار بره، همه بهلولو میشناسن، اون اهل دزدی نیست، دروغم نمیگه. گزمه دوم گفت تا نگه در کیسه چی داره اون رو رها نمی‌کنم. بهلول گفت اگر بگم در کیسم چیه رها میکنی؟ گفت آری. بهلول گفت در این کیسه فضل ابن ربی رو پنهان کردم. هر 2 گزمه با صدای بلند خندیدن. ناگهان گزمه‌ای که نیزه رو در دست داشت نیزه‌شو انداخت و قشقش خندید. گزمه دوم هم نمیتونست جلوی خندش رو بگیره. گفت عجب دیوونه‌ای، مگه فضل ابن ربی جوجه است که توی کیسه جا بگیره؟ بهلول با لحنی جدی گفت به خدا راست میگم، آنچه در این کیسه است فضل ابن ربی نام دارد. اگر باور نمی کنید درون کیسه رو ببینید. از این حرف بهلول خنده گزمه ها بیشتر شد. بهلول کیسه رو بر دوش گرفت و راه افتاد. چند قدم که رفت صدای گزمه ها رو شنید که میگفتن صبر کن، هنوز کار ما با تو تموم نشده. بهلول ایستاد و کیسه رو بر زمین گذاشت، دستاشو تکوند و گفت بیایید رئیست رو تحویل بگیرید، من اون رو به شما میبخشم. کیسه رو جلوی گزمه ها انداخت و فرار کرد. یکی از گزمه ها به دنبالش دوید. گزمه دیگر صدایش زد و گفت اون رو رها کن. گفتم که دیوانه است. گزمه چند قدم به دنبال بهلول دوید. سپس ایستاد. در حالی که هنوز میخندید به طرف رفیقش برگشت و گفت عجب دیوانه لافزنی بود، ادعا میکرد وزیر توی این کیسه پنهان کرده. گزمه دوم خم شد، در کیسه رو باز کرد، دست در کیسه کرد و ناگهان صدای فریادش بلند شد که دیگر این چیست؟ کتیبه رو بیرون آورد و پیش خودش گفت انگار که تکه سنگه. در تاریکی به اون نگاه کرد اما چیزی پیدا نبود. کتیبه رو به طرف مسجد آورد و زیر نور مشعل گرفت و ناگهان رنگ از چهرهش پرید. با تعجب به رفیقش نگاه کرد و در یک لحظه نگاه هر 2 به بالای مسجد کشیده شد. با دیدن نام بهلول جا خوردن. گزمه‌ای که کتیبه در دستش بود گفت بیا تا دیر نشده اونو سر جاش بذاریم. گزمه دوم کتیبه رو از دست اون گرفت و گفت من فکر بهتری دارم. اولی پرسید چه فکری؟ دومی گفت دیوانه به ما کلک زده، باید سزای این کارش رو ببینه و درس عبرت بگیره. وقتی خبر به گوش وزیر برسه اون رو به سختی مجازات میکنه. اون یکی گفت آره تو درست میگی. دومی گفت فردا صبح این خبر رو به فضل ابن ربی میدیم. اما روز بعد صبح زود جلوی مسجد قلقله بود. مردمی که برای نماز اومده بودن ناگهان متوجه نوشته عجیبی روی سردر مسجد شدن. طولی نکشید که سر و کله فضل ابن ربی و عده‌ای از گزمه ها پیدا شد. فضل ابن ربی با صدای بلند به 2 تا از گزمه ها دستور داد که هرچه زودتر برن و بهلول رو بیارن. گزمه ها به سرعت از اونجا دور شدن. مردم در هم میلولیدند و انتظار میکشیدند. حرفها در هم شده بود. هر کس چیزی میگفت که وای به حال بهلول، این چه کاری بود که کرد؟ به راستی که او دیوانه است، وگرنه کدام آدم عاقل این کار رو میکنه؟ حتما پول زیادی خرج کرده.
اما منظورش از این کار چی بوده؟ دیوانگان که دلیلی برای کارهای خودشون ندارن. فضل ابن ربیع چهرش از خشم برافروخته بود. گاهی سرش را بلند می‌کرد و به سردر مسجد نگاهی می‌انداخت، گویی هنوز باور نکرده بود که نامش را از اونجا برداشتند. هیچ کس تا به حال جرئت نکرده بود چنین شوخی مضحکی با اون بکنه. چند بار تصمیم گرفت کتیبه رو برداره، اما فکر کرد مدرک جرم رو تا اومدن خود مجرم سر جاش نگه داره. هر لحظه که میگذشت تعداد مردم بیشتر میشد. خبر خیلی زود توی شهر پخش شده بود و مردم دست دسته از تمام محله ها به میدان جلوی مسجد تازه شهر اومده بودند. عده‌ای با دست به سردر مسجد عده‌ای با دست به سردر مسجد اشاره می‌کردند. نمیتونستن جلوی خنده خودشون رو بگیرن. فضل ابن ربیع تحمل شنیدن خنده ها و نیش و کنایه های مردم رو نداشت. از وقتی خبر رو شنیده بود در خیالش 1000 بار بهلول رو کشته بود و زنده کرده بود. مرتب با خودش نقشه میکشید که چه مجازاتی رو برای بهلول در نظر بگیره. هر بلایی میتونست بر سر بهلول بیاره الا کشتن اون. فضل میدونست که خلیفه خیلی به بهلول علاقه داره و اجازه قتل اون رو نمیده. اما خود خلیفه هم بعدش نمیومد که بهلول رو گوشمالی بده، زیرا همیشه با زبان تند و نیش و کنایه هاش به خلیفه ایراد میگیره. فضلاش درباره مجازات بهلول فکر میکرد که ناگهان صدایی از انتهای میدان شنیده شد. 2 گزمه در حالی که بهلول رو با طناب بسته بودند پیش می آوردند و جمعیت در اطراف اونها جمع شده بود، طوری که به سختی پیش می اومدن. بهلول در میان 2 گزمه خودش رو جلو می کشید، مرتب زیر لب می خندید و هیچ اثری از ترس در اون دیده نمی شد. فضل ابن ربیع با دیدن چهره آرام اون تعجب کرد. وقتی گزمه ها بهلول رو به چند قدمی اون آوردن، فضل ابن ربیع فریاد زد رهاش کنید، دستاش رو باز کنید تا به راحتی حرفش رو بزنه. حتما برای این کارش دلیلی داشته. گزمه ها دست بهلول رو باز کردن. بهلول دستهاش رو به 2 طرف باز کرد و گفت آخیش راحت شدم. ناگهان چشمش به چهره فضل افتاد که با خشم نگاهش میکرد. بهلول لبخند زد و گفت سلام بر فضل ابن ربیع، حاجب مخصوص هارون. فضل چهرهش رو بیشتر در هم کشید و گفت مثل این که تو نمیخوای سر عقل بیای بهلول. گفت جناب وزیر، در این دور و زمونه عقل به درد آدم نمیخوره. مگه نمیبینید توی این شهر دیوانگان در کنار هم به راحتی زندگی میکنند و هیچ شکایتی ندارن. فضل ابن ربیع چند قدم جلو اومد و با دست به سردر مسجد اشاره کرد و گفت چه کسی به تو اجازه داده که نام من رو از روی مسجد برداری و نام خودت رو بنویسی؟ بهلول تبسمی کرد و گفت اول تو بگو چه کسی به تو اجازه داد که نامت رو روی خانه خدا بگذاری؟ فضل بی اختیار خندش گرفت و به جمعیت کرد و گفت میشنوید این دیوانه چه میگه؟ دوباره رو به بهلول کرد و ادامه داد خب معلوم است مردم باید بدونن که بانی این مسجد کیه. بهلول گفت مگر تو این مسجد رو برای خودت ساختی که میخواهی نام خودت رو بر اون بذاری؟ فضل گفت نه معلومه که نه. گفت پس برای تو چه فرقی میکنه که نام چه کسی بر روی اون باشه؟ فضل به فکر فرو رفت و گفت اما همه میدانند که مسجد را من ساختم. کدام آدم عاقلی زحماتش را به پای دیگران مینویسد؟ بهلول گفت پس بگو مسجد را برای خودت ساختی، نه برای رضای خدا. فضل گفت اما همه میدانند که من برای رضای خدا آن را ساختم. بهلول گفت آیا میترسی خداوند نام تو را فراموش کند و پاداش این کار را به دیگری بدهد؟ فضل دوباره به فکر فرو رفت. در مقابل پرسش بهلول جوابی نداشت. بد جوری گیر کرده بود. به جمعیت چشم دوخت تا شاید کسی به کمکش بیاد و جواب بهلول رو بده. اما همه ساکت ایستاده بودند و به اون نگاه می‌کردند. احساس کرد که در همه نگاه ها همان سوال بهلول موج می‌زند. با خودش گفت حق با بهلول است. من نباید به کار خودم مغرور می‌شدم و نامم را روی مسجد می‌گذاشتم.
اینجا خانه خداست و به همه مردم تعلق دارد. سعی کرد آثار خشم و نفرتی رو که از بهلول بر دل داره از چهرهش پاک کنه. نگاه دوستانه به بهلول انداخت و گفت تو راست میگویی. من در خواب غفلت بودم و فکر میکردم اگر نامم روی مسجد باشد خداوند همیشه به یاد من است. اما امروز تو چشمهای مرا باز کردی و حقیقت را به من نشان دادی. بعد رو به مردم کرد و با صدای بلندی گفت مردم، من نامم را از روی این مسجد بر می دارم. هرچه بهلول بگویید روی کتیبه می نویسم. بعد رو به بهلول کرد و گفت حالا که کار به اینجا رسیده بگو روی کتیبه چه بنویسم. بهلول روی پله جلوی مسجد رفت. کتیبه ای را که نام خودش بر آن بود برداشت و آن را به زمین زد. کتیبه 2 نیمه شد. بهلول با صدای بلند گفت برای خانه خدا چه چیزی بهتر از کلام خدا. این آیه از سوره توبه را بنویسید که منحصراً تعمیر مساجد خدا به دست کسانی است که به خدا و روز قیامت ایمان آورده و نماز به پا دارند و زکات مال خود را بدهند و از غیر خدا نترسند. آنها امیدوار باشند که هدایت یافتگان راه خدا هستند. بله دوستای عزیزم، امیدوارم از این داستان زیبا لذت برده باشید. نظرات زیباتون رو توی بخش کامنت ها برامون بنویسید. کانال من رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. شبتون بخیر.